به این ویدیو خوش اومدی. تو این ویدیو میخوایم در مورد فیلتر فانکشن ها صحبت بکنیم. یکی از مواردیه که فوق العاده میتونه بهتون کمک بکنه توی پروژهاتون. تو این بخش میخوایم در مورد خود کلکیولیت صحبت کنیم. کلکیولیت تیبل، فیلترز. خب کلکیولیت تیبل و فیلترز برای ساخت یک جدول با ویژگی هایی که شما نیاز دارید براتون آماده میکنه، اون تیبل رو میسازه. و بخش خود کی فیلتر هم خواهیم دید. بچه ها فانکشن های بسیار زیادی تو هر دسته وجود داره. ما فقط 3-4 تاش رو میزنیم برای مثال نمونه و شما اونا رو تست بکنید، دستتون را بیفته. هر زمانی که نیاز داشتید میتونید از بخش خود وبسایت مایکروسافت، بخش دکس، کل این فانکشن ها رو به صورت دسته بندی شده براتون قرار داده که شما میتونید استفاده کنید. بریم با هم دیگه توی نرم افزار این چند تا فانکشن رو با هم دیگه ببینیم کارایشون چیه و چجوری میتونیم ازشون استفاده کنیم. من امیر هنرمندم. اگر به این سبک از ویدیو علاقه‌مندی ممنون میشم دکمه سابسکرایب رو بزنید و اون زنگوله رو بزنید که اگر ویدیو جدید اومد حتما با خبر بشه. خب تو بخش اول ما میخوایم بریم در مورد کلکیولیت صحبت کنیم. خب تو ویدیو قبلی دیدید من ایفای مختلفی رو زدم، ایفای تو در تو زدم و اومدم گفتم که یه ستون سلز دارم، یه ستون پرافیت دارم، یه ستون کاتگوری دارم که هر کدوم از اینا یک فیلتری باید داشته باشه، یک شرطی باید داشته باشه و خروجی رو به من نمایش بده. حالا توی کلکیولیت داستان یه ذره متفاوته. من میام اینجا میگم چی؟ ستون اول را اسمش رو چی میذارم تست 1 مساوی، شروع میکنیم شیفت اینتر، دوتا تب میزنم. خب از اینجا میگم کلکیولیت. ببین بهتون بچه دقیقا میده، میگه کلکیولیت اکسپرشن رو بده. اما اکسپرشنی که اینجا میدید باید به صورت اگریگیشن باشه، یعنی سام، مینیموم، ماکسیموم، کانت و دیستینکت کانت باشه. اوریج هم میتونید استفاده بکنید. این ستون اکسپرشنیه که اون تارگت و ستون هدف رو میگیره و فیلترها رو اعمال میکنه و خروجی اون تارگت، اون ستون تارگتتون رو بهتون میده. من اینجا میگم مثلا بیا از اوریج خود اینجا بهش میگم از اوریج سیلز هم استفاده کن. میگه کدوم جدول؟ میگم جدول اوردر ستون سیلزم. تا اینجا درست، پرانتز بسته، ویرگول. از اینجا موضوع خیلی جذاب تر میشه. ببینید بچه وقتی 3 نقطه رو میذاره بالا براتون، یعنی شما میتونید نامحدود فیلتر اعمال بکنید، ولی خب مثلا از 4-5 رو بیشتر که میشه خب یه مقداری سخت میشه داستان، هم واسه درک خودتون هم واسه اون نمایشی که وجود داره. حالا میگم چی؟ میگم بیا سیلز هایی رو در نظر بگیر که بالای $20,000 هستن. اگر ویدیو قبلی رو ندیدید بچه حتما ویدیو قبلی رو ببینید. ویرگول پرافیت رو به هم بده، یعنی توی فیلتر دوم میگم پرافیت زیر 0 رو به من نمایش بده، کاملا درست. و ویرگول کاتگوری مساوی با تکنولوژی رو به من بده. درست شد؟ این هم تکنولوژی و پرانتز بسته. تمام. بریم با هم دیگه نتیجه رو ببینیم. رینیم کالم میگه تست 1 رو داری، برو تست 2 رو بساز. اونایی که بلانک هستن خب شرایط رو ندارن، ولی اونایی که بلانک نیستن شرایط رو دارن. بیایید از اینجا ما فیلتر کنیم. میگم اونی که کاتگوری بالای 0 اینجا کاتگوری رو گذاشتم توی فیلترها، اینجا میگم عدد رو بده. 1 عدد دارم که دقیقا نتیجه همون نتیجه رو داره به من
برمیگردونه. درسته؟ پس کلکیولیت گزینه جذابیه برای من و به جای اینکه ایفای تو در تو بزنم میتونم از کلکیولیت استفاده بکنم. حالا بریم سمت کلکیولیت تیبل. من میخوام یه تیبل با ساختار جدید بسازم، درسته، با اون شرایطی که دارم. همین نگاه کنید، من تا اینجا این فرمولم رو کپی میکنم و میام توی تیبل تولز، میگم که نیو تیبل. اسم تیبل تو چی میخوای بذاری؟ اسم تیبل تو هر چی خواستی میذاری. از اینجا فرمولت شروع میشه. من این فرمول رو پیاده میکنم، اما اینجا نگاه کنید دیگه نیازی به این بخش ندارم. اینجا باید بشه calculate tables. اصلا calculate رو میزنی بهت میگه اینجا تو بخش اول میگه تیبلت رو به من بده، از کدوم تیبل میخوای بیای و استفاده کنی. من میگم از تیبل اوردرز ویرگول با چه فیلترهایی بیا اینو واسه من پیاده سازی بکن. همون یه دونه رکورد رو بچه به راحتی میاره به من نمایش میده. حالا اصلا من پرافیت یا سیلز رو برمیدارم، میگم فقط بیا اون کاتگوریایی که تکنولوژیان رو به من بده. خب من کامل به صورت کامل میاد اینجا، نگاه کنید فقط تکنولوژی رو به من میده. اگر هم توی بخش چیزاتون نگاه کنید، تو بخش جداولتون نگاه کنید، میبینید که یک تیبل 2 برای من اینجا ساخته. حالا یک تابع دیگه داریم به اسم فیلتر که اونم همین کارهایی رو داره، ولی خب اینجا نمیتونید تعداد بیشتری فیلتر اعمال بکنید دیگه. فقط یه بخش از شما میگه فیلتر تیبلت رو به من بده، میگم orders و میگم چیکار کن، بیا کاتگوری هایی که مساوی با تکنولوژی هست رو به من نمایش بده. یعنی برای من فراخوانی کن و بیار تو این جدول قرار بده. اوکی درست شد. بیایم ببینیم. من اینجا تکنولوژی درست ننوشتم، تکنولوژی یک او من اینجا کم گذاشتم و کاملا درسته. و همین جدول رو خالی من داره میده. اما اگر من بخوام بیام اینجا ویرگول بذارم، آها دیگه قبول نمیکنه. ویرگولو که میذاری دیگه قبول نمیکنه، چون میگه آقا من 2 تا ورودی 2 تا آرگومان دارم دیگه، یه دونه تیبل یه دونه فیلتر اکسپرشنی که میگیریم. اینجا باید چیکار کنیم؟ میتونیم از اند استفاده بکنیم، 2 تا اند استفاده بکنیم و بگیم دوباره بیا یه چیز دیگه برای ما بنویس. اجازه بدید بریم با هم دیگه اینو تست بکنیم. پرافیت زیر صفر اینتر. ببینیم واسه ما اعمال میکنه. بریم کاتگوری هایی که پرافیت زیر صفر دارن اینجا هست. بله پس من با اون اندم میتونم انجام بدم. ولی خب کلکیولیت خیلی گزینه جذابیه و بهتریه دیگه که واسه ما خیلی راحت‌تر میتونه کارو انجام بده و اون خروجی رو خیلی به ما راحت‌تر بده که نخوایم اند بزنیم. اون فیلترها خودش با ویرگول فیلترها رو بهتون میده. حالا کی فیلتر چیکار میکنه؟ میگم بریم تو جدول اوردرزمون. فرق نمیکنه بچه رو کدوم ستون، کلیر فیلتر میکنیم و رو ستون بعدی نگه میداریم. بچه اینجا من اگه بخوام خروجی رو مثلا بگم اونایی که بلنک بودن رو با 0 پر کن، اونایی هم که شرط رو داشتن عدد بده دیگه. درسته؟ اینجا میگم if یه شرط میندازم پشت کلکیولیت، میگم تا اینجا میشه لاجیکال تست من اگر وجود داشت خود سیلز رو به من بده، در غیر این صورت اگر وجود نداشت بیا 0 رو به من بده. مثلا اگر وجود داشت مثلا میگم آقا تگ بهم بده تی، در غیر این صورت مثلا بیا F رو به من بده و اینتر. الان نگاه کنید F رو به من میده و اینجا T رو هم به من میده. بسیار ساده و راحت. حالا کی فیلتر چی کار میکنه؟ اینجا رو دقت بکنید. من بیام ایف رو بردارم از اینجا، دیگه نیازی بهش ندارم. بچه ها پرانتزا حواستون باشه. پرانتزم برمیدارم تا اینجا. فرمولم رو برمیگردم به حالت اول. اینجا میگم چی؟ میگه calculate sales average sales رو بگیر. من از اینجا میگم آقا کی فیلتر بکن، کی فیلترز. خب ببخشید
keep filters بیا چیکار کن، میگه اکسپرشن تو به من بده، میگم بیا اینجا کتگوری های مساوی با تکنولوژی رو فقط نگه دار. اوکی، بازم همون موضوع، یعنی اونایی که بلنک هستن کتگوری های تکنولوژی نیستن. یعنی اگر من اینجا بیام و از تکنولوژی استفاده بکنم باید توی ستون فرمولم اعداد نوشته شده باشه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.